والا ما این هفته یک مشکلی داشتیم در تصمیم گیری برای اینکه بحث جدید استراتژیکی بسیجی دهنگشاد رو تو کدوم قسمت برنامه نشون بدیم. تو خبر خب رسم بر اینه که قطعات کوتاه نشون بدیم، ولی این اصلا جای خلاصه شدن نداره، بنابراین نمیشد. برای توسن هم زیاد تناسب نداشت، چون به هر حال توسن یک چهارپاست. درسته که بسیجی‌ها معمولا تو فهم و شعور خیلی ازش عقب‌ترن، ولی بالاخره فاصله انقدر نیست. این یکی اصلا یه پدیده عجیب غریبیه. خلاصه دردسرتون ندم، آخرش گفتیم که خودشو همینطوری نشون میدیم. متاسفانه برای رعایت وقت برنامه ناچار شدیم یه ذره کوتاهش بکنیم. به هر حال توجه شما رو به یک تصویر بسیجی استراتژیکی توسط یکی از باهوشترین نفرات دم و دستگاه خامنه‌ای جلب میکنیم. با سلام و درود بر ولی امر مسلمین جهان، نایب امام زمان، سلاله زهرای مرضیه، حضرت آیت الله عظمی امام خامنه‌ای، و با سلام و درود بر خانواده معظم شهدا، جانبازان، آزادگان عزیز اسلامی ایران، و با سلام و درود بر رئیس جمهور و دولت همراهشان. بینندگان و شنوندگان عزیز سلام عرض می‌کنم. خب به نظر میاد که بالاخره رسید به شروع حرفها. غرب در حال تدارک حمله گسترده به روسیه است. حالا مونده، الان جزئیات رو هم میگه. بینندگان و شنوندگان عزیز فارسی زبان در اقصا نقاط جهان میخواهند به عنوان یک فعال سیاسی و تحلیلگر سیاسی و فعال دانشجویی برایتان مطالبی عنوان کنم که حتی در ذهنتان خطور نکرده است، ولی واقعیت دارد. این یکی رو واقعا راست میگه. من در حال تهیه یک کتاب در مورد تحولات اخیر در خاورمیانه به وقوع میپیوندد تهیه میکنم و امیدوارم کنسولگری ایران و کنسولگری روسیه با هم همکاری لازم را داشته باشند. لذا کنسولگری روسیه در ایران نیز واقع‌گرانه با آن بنگرد و خودشان را برای حمله تازه توسط غربی‌ها بر علیه روسیه آماده میکنند، آن را سریعا به کشورشان منعکس کنند. کشور روسیه هنوز هم در خواب خرگوشی فرو رفته است و نمیداند که غربی‌ها چه نقشه‌ای ماهرانه کشیدند و هزینه‌های هنگفتی برای نابودی روسیه پرداخت می‌کنند. اگر خوب نگاه کنید و می‌خواهید یک کشور ابرقدرت امثال روسیه را از بین ببرید، باید مثل یک درخت اولا شاخ و برگ‌های آنها را قطع نموده و سپس از قدرت انداخته و بعد از آن به راحتی می شود آن درخت تنومند را از ریشه بیرون کشید و از بین برد. حالا کشورهایی که با روسیه در ارتباط بودند یکی پس از دیگری هم سقوط می کنند و هم مردم آن کشور دچار بدبختی کامل می شوند، چون تروریست ها کشور را به نابودی کشیده شده می کنند. الان غربی ها خط مقدم جبهه را کشور ترکیه قلمداد می کنند و از آنجا به داخل روسیه هم تجهیز مالی و هم تجهیز سلاح به تروریست ها می دهند. شما بینندگان و شنوندگان عزیز تا به حال به این فکر کرده اید که چرا ترکیه موشک های پاتریوت را به سمت روسیه قرار داده است، نه به سمت سوریه؟ و دست آخر روسیه مثل گرازی که دچار حمله کفتاران و شیران خواهد شد نابود می شود. البته این نقش بسیار دقیق کشیده شده است. روسیه هم تا حدودی میداند ولی خودش را به نفهمی زده است. در آینده نه چندان دور روسیه مورد حمله و تاخت‌تاز قرار خواهد گرفت. شک نکنید. بله، این یکی از نیروهای کف بر لب خامنه‌ای است که زهر نخورده این حال روزو داره. وای به روزی که چند قطره به این برسه. اگه اهل